ایج ورزشکار و باستان شناس هستند. صبحتان بخیر استاد، خوش آمدید. صبح شما همچنان بخیر، سلامت باشید. استاد خوش آمدید. یک رقم کار معلوم میشی؟ ایج روی خدا طرف ما در مایید یک دفعه نمیبینی ما که مقبول بچه ها بجری چشته. یک موضوع دیگر که امروز استاد فرهاد شمال میخواد که ما رو ببره به ولایت هلمند و با آثار باستانی و تاریخی این ولایت آشنا شویم که در هلمند چه آثاری وجود داره. تصویرشون در مسیر راه هست. بله. هلمند کابل یکمی راهشون خراب است. میرسم. به نام خداوند بخشاینده و مهربان و عرض سلام و ادب دارم خدمت شما و خدمت تمامی بیننده های عزیز تلویزیون طلوع، علاقمندان بامداد خوش ویژه باستان شناسی بامداد خوش. ولی استاد من در مورد ماهی هیچ چیز نگفتم، امروز من کار نباشه. بسیار عالی، بسیار عالی. ارائه استاد همیشه مختار لشکری به این شهرت داره که یک کس یک گپ پرته و باز دیگه لشکری شروع کنه. اما با احترام خودتان چون وقت کم است در رابطه با باستان شناسی میخوایم صحبت کنیم، نمیگیم که ما بولانی رو به جای ماهی خوردیم. درست است. هر چی بگین ما میپذیریم، گپ نیست. از اینکه وقت برنامه کم است دیگه ما میریم به طرف ولایت هلمند که امروز هم یکی از ولایت‌های بسیار مشهور است در صفات جنوبی کشور ما و ولایت هلمند در روزگاران قدیم هم از شهرت ویژه و از شهرت تاریخی هم برخوردار بوده. البته قبل از ورود اسلام هم اینجا کاروان‌های تجارتی عبور و مرور میکردن و ویژه که ایست برای ولایت هلمند امی خود رودخانه‌اش یا امی خود دریای هریمند است که بیشتر ولایت قندار و اطرافش ولایت غور و چهار اطراف خود ولایت از طریق از امی کانال ها جور شده بود و آبیاری میکرد و برای سرسبزی و شادابی و امی باعث و این آیسته آیسته برای به طرف شهر شدن و مدنیت سازی. روی این مسئله ما امروز یک آباده تاریخی را که سرش صحبت میکنیم که تصویرش هم حتما رفیق جان تابعی آماده میسازن. متاسفانه یک تصویر داریم، اما وعده میتونم که برای هفته بعدی انشالله تصاویر زیادی را از خودمون آباده تاریخی هلمند برای شما آماده بسازیم. البته این آباده مربوط به یعنی این بنا یا این آباده مربوط به دوره اسلامی است. بنایش که یعنی تحت آبگذاری شده ورود اسلام است، دوره غزنوی است جور میشه، ولی پیش از این که آباده اینجا بنا شده خود این محل یا محیطی که ما ایره به نام قلعه بست میگیم. قلعه بست وقتی ایره میگیم امیجا این قلعه وقتی اعمار میشه، قبل از اعمارش اینجا همیشه کاروان‌های تجارتی مال تجاری که از طرف شرق و غرب میمد توقف میکردن و اینجا تبادل تجارت صورت میگرفت. بنابراین یک محل بسیار یک کاروانسرای بوده. بله. و خود شهر بست هم کمی آباده در اوج مشهور به قلعه بست است. خیلی ها شهر بسیار زیبا در وقتش بوده و یک از شهرهای خاص ولایت هلمند به شمار میره که امروز ما از جمله آبادات تاریخی را که فعلا سرش بحث میکنیم بسیار مشهور است در تمام خود ولایت هلمند همین خود آباده قلعه بست است که آباده های زیادی داره ولی بسیار مشهورش و بسیار قدیمیش از لحاظ مهندسی که زیبا هست امی است که وزارت فرهنگ هم در اواخر توجه کرده سرش، ولی ناگفته نمونه که از لحاظ تاریخی وقتی ما مطالعه میکنیم بعد از اینکه امی غوریان بالای امپراتوری غزنوی حمله میکنه یک بار امی آباده یا بنای بست خود علاءالدین جانسوس که یکی از حکمرانان غوری است ایره هم ویران میکنه. یک بار در وقت همی ویران شده بود، بعد از او جنگ های دیگه هم اعمار مجدد شده و ویرانی یا که نه هنوز مخروب است؟ نه، امو به شکل مخروبه قرار داشته ولی مرمتکاری و ترمیمکاری در هر وقت در عصر زمان
که هر شاه آمده و هر پادشاه آمده او را کرده به اندازه خودش، ولی یگانه تخریب بسیار زیاده که میبینه در زمان علاءالدین جانسوز میبینه دیگه. بعد تصویرم استاد مربوط به همون قلعه میشه، اینمی مربوط به قلعه بست است و این مغاره هستند که ما البته بحث ما امروز سر موضوع هلمند و هیرمند بود و کسی زندگی میکنه در این مغاره؟ این مغاره بامیان است که من خواستم در پیوند به می موضوعات آبادهای تاریخی ایران هم دو تشریح بگیرم. خب این مغاره بامیان است؟ بله مغاره بامیان است که البته از بحث‌های قدیم مانده بود، از بحث‌های دوره پیش. او تصویر اول استاد از هلمند بود. میشه تصویر اول را رفیق جان باز هم تصویر اول بندازن که بحث ما اصلا هم است. بعد از او باز موضوع دیگر صحبت میکنیم. میشه روی همین تصویر یک دقیقه مکس هم کنیم؟ روی همین تصویر مکس میشه. این در ورودی همین قلعه بست که میگن که در کنار بالایسار همین اعمار شده. ناگفته نمانه که هلمند هم یک بالایسار بسیار مشهور داره که همین قلعه یا همین دروازه که ما شما به نام قلعه بست میگه میره در پهلوی بالایسار اعمار شده. بسیار یک آباده مشهور تاریخی است. که مانده استاد دیده میشه که با معماری بسیار زیبا کار شده. معماری دوره اسلامی است. بله معماری دوره اسلامی. شبکه‌کاری ها و فقط این بنا اطور بوده که در طرف سمت جنوبی از این بنا ما میبینیم که دیوارهای بالایسار جه هست و این خود دروازه بوده که گویا از اینجا کاروانا عبور و مرور کنن و همچنان یک مرز باشه بین اینمی دی طرف بالایسار و این طرف که از بالایسار عبور میکنن مثلا کاروانا. یعنی میشه بگیم که دروازه شهر بود؟ دروازه شهر بود. بله بله. دروازه شهر بست امی که یک از شهرهای هلمند است. امی دروازه به حساب میره و خلاصه ای که در بحث ما پیرامون هلمند میگیم که چرا هلمندی را گفته میشه. خب این تصاویر بامیان هم میشه قطع کنیم در هفته آینده روی بامیان صحبت کنیم که فرصت بسیار کرد. خب در رابطه با هلمند میشه امروز صحبت کنیم. مهربانی خوب گپ است. فقط ای که بحث ما سر خود واژه فلسفه نامگذاری هلمند است و همین شهر بست است که ما سر آبادش تو صحبت کردیم چرا ایره هلمند میگن. عرض سلام و ادب دارم خدمت شما و خدمت تمامی بیننده های عزیز تلویزیون طلوع، علاقمندان بامداد خوش و ویژه باستانشناسی بامداد خوش. ولی استاد من در مورد ماهی هیچ چیز نگفتم، امروز من کار نباشه. بسیار عالی بسیار عالی. ارادی استاد همیشه مختار لشکری به این شهرت داره که یک کس یک گپ پرته و باز دیگه لشکری شروع کنه. اما با احترام خودتان چون وقت کم است در رابطه با باستانشناسی میخوایم صحبت کنیم، نمیگیم که ما بولانی رو به جای ماهی خوردیم. درست است. هر چی بگین ما میپذیریم، گپی نیست. از اینکه وقت برنامه کم است دیگه ما میریم به طرف ولایت هلمند که امروز هم یکی از ولایت‌های بسیار مشهور است در صفحات جنوبی کشور ما و ولایت هلمند در روزگاران قدیم هم از شهرت ویژه و از شهرت تاریخی هم برخوردار بوده. البته قبل از ورود اسلام هم اینجا کاروان‌های تجارتی عبور و مرور میکردن و ویژه که ای است برای ولایت هلمند امی خود رودخانش یا امی خود دریای هیرمند است که بیشتر ولایت قندهار و اطرافش ولایت غور و چهار اطراف خود ولایت از طریق از امی کانال ها جور شده بود و آبیاری میکرد و برای سرسبزی و شادابی و امی باعث شده که در اینجا کاروان‌های تجارتی عبور و مرور بکنن و این آهسته آهسته برای به طرف شهر شدن و مدنیت سازی. روی این مسئله ما امروز یک آباده تاریخی را که سرش صحبت میکنیم که تصویر شما حتما رفیقان تابع آمدن میسازن. متاسفانه یک تصویر داریم، عملی بعدا میتونم که برای هفته‌های بعدی انشالله تصاویر زیادی را از خودمون آباده تاریخی هیرمند برای شما آماده بسازیم. البته این آباده مربوط به این بنا یا این آباده مربوط به دوره اسلامی است. بنایش که یعنی تهداب گذاری شده ورود اسلام است، دوره غزنوی است جور میشه، ولی پیش از این که آباده جا بنا شده خود این محل یا محیطی که ما ایره به نام قلعه بست میگیم. قلعه بست وقتی ایره میگیم امیجا این قلعه وقتی اعمار میشه قبل از اعمارش اینجا همیشه کاروان‌های تجارتی مال تجاری که از طرف شرق و غرب میمد توقف میکردن و در اینجا تبادل تجارت صورت میگرفت. بنابراین یک محل بسیار مهم کاروانسرا بوده. بله و خود شهر بست هم
کمی آباده در اوج مشهور به قلعه بست است. خیلی ها شهر بسیار زیبا در وقتش بوده و یک از شهرهای خاص ولایت هلمند به شمار میره که امروز ما از جمله آبادات تاریخی را که فعلا سرش بحث میکنیم بسیار مشهور است در تمام خود ولایت هلمند همین خود آباده قلعه بست است که آباده‌های زیادی داره. آباده‌های زیادی داره ولی بسیار مشهورش و بسیار قدیمیش از لحاظ مهندسی که زیبا هست امی است که وزارت فرهنگ هم در اواخر توجه کرده سرش، ولی ناگفته نمونه که از لحاظ تاریخی وقتی ما مطالعه میکنیم بعد از اینکه امی غوریان بالای امپراتوری غزنوی حمله میکنه یک بار امی آباده یا بنای بست خود علاءالدین جانسوس که از یکی از حکمرانان غوری است ایره هم ویران میکنه. یک بار در وقت هم ویران شده بود، بعد از او جنگ های دیگه هم اعمال مجدد شده و ویرانی یا که نه هنوز مخروب است؟ نه، امو به شکل مخروبه قرار داشته ولی مرمتکاری و ترمیمکاری در هر وقت در عصر زمان که هر شاه آمده و هر پادشاه آمده او را کرده به اندازه خودش، ولی یگانه تخریب بسیار زیاده که میبینه در زمان علاءالدین جانسوس میبینه دیگه. بعد تصویرم استاد مربوط به همون قلعه میشه، اینمی مربوط به قلعه بست است و این مغاره هستند که ما البته بحث ما امروز سر موضوع هلمند و هیرمند بود و کسی زندگی میکنه در این مغاره؟ این مغارای بامیان است که ما خواستم در پیوند به می موضوعات آبادهای تاریخی ایرا هم و تشریح بگیرم. خب این مغارای بامیان بله مغارای بامیان است که البته از بحث‌های قدیم مونده بود، از بحث‌های دوره پیش. او تصویر اول استاد از هلمند بود. میشه تصویر اول را رفیق جان باز هم تصویر اول بندازن که بحث ما اصلا هم است، بعد از او باز موضوع دیگر صحبت میکنیم. میشه روی همین تصویر یک دقیقه مکس هم کنیم؟ روی همین تصویر مکس میشه و این در ورودی همین قلعه بست که میگن که در کنار بالایسار همین اعمار شده. ناگفته نمانه که هلمند هم یک بالایسار بسیار مشهور داره که همین قلعه یا همین دروازه که ما شما به نام قلعه بست میگه میره در پهلوی بالایسار اعمار شده. بسیار یک آباده مشهور تاریخی است. که مانده استاد دیدم میشه که با معماری بسیار زیبا کار شده. معماری دوره اسلامی است. بله معماری دوره اسلامی. شبکه کاری ها و فقط این بنا اینطور بوده که در طرف سمت جنوبی از زمین بنا ما میبینیم که دیوارهای بالایسار جه هست و این خود دروازه بوده که گویا از اینجا کاروانا عبور و مرور کنن و همچنان یک مرز باشه بین اینمی این طرف بالایسار و این طرف که از بالایسار عبور میکنن مثلا کاروانا. یعنی میشه بگیم که دروازه شهر بود؟ دروازه شهر بود، بله بله. دروازه شهر بست امی که یک از شهرهای هلمند است، امی دروازه به حساب میره. و خلاصه ای که در بحث ما پیرامون هلمند میگیم که چرا هلمند دیره گفته میشه. خب این تصاویر بامیان میشه قطع کنیم در هفته آینده روی بامیان صحبت کنیم که فرصت بسیار کم. خب در رابطه با هلمند میشه امروز صحبت کنیم. مهربانی خوب گپ است. فقط ای که بحث ما سر خود واژه فلسفه نامگذاری هلمند است و همین شهر بست است که ما سر آبادش تو صحبت کردیم. چرا ایره هلمند میگن؟ هلمند بیشتر از امو واژهش از مطابقت میکنه با مو خود رودخانهش که هیرمند گفته میشه. هیرمند گفته میشه و این هم در زبان اوستایی آمده که منظورش گرفته شده از این رودخانه هست. هلش به معنای که بازی بعدن هیرمند پیشرفته تر شده به هلمند ارتقا کرده از نظر ادبیات و فونتیک. بعد از او این معنایش اینطور بوده که خود هل به معنای رود و مندشان به معنای سد، یعنی یک رودی که در سر از پلها و بندهای مار شده باشه ایره معنا میده خود هلمند. و این شهر بست شهر بسیار تاریخیش است که بالایسار هم در اینجا اراز موقعیت کرده و همچنان خود دیواری که ما شما به نام بنای قلعه بست سرش صحبت کردیم میشه بگویید از چه قدمتی برخوردار است؟ این مربوط به دوره غزنوی است که از قرن 10 یا قرن 11 میلادی به این طرف این قدامتش ما حساب میکنیم. تشکر استاد. لطف کردید زنده باشید. در فرصت بسیار کمی که بود معلومات بسیار زیادی ارائه کردید. خواهش میکنم شما سلامت باشین. ما خواستم در پیوند به می صحبتم این مغارایم که از بحث‌های گذشته ما پیرامون مغارای بامیان تمام است کاملا. حتما هفته آینده ان شاء الله. ان شاء الله به هفته نوام ما سر تاج قرغان همو باغ جهان ما و همچنان قصر جبر سراج که دولت پروان موقعیت داره اردوش توسط امیر عبدالرحمن خان ساخته شده. امیر ان شاء الله به بحث خواهیم گرفت. فرصت بیشتری میتین که در رابطه با مغارای بامیان هم صحبت ان شاء الله. سلامت باشید.
سپاس از شما بیننده های عزیز که تا هنوز با ما بودین و هستین. خدا نگهدارتان، خوش باشین تا فردا که یک بار دیگه آغاز کنیم با شما صبح. برای همتان روز خوش در پناه خداوند یکتا باشه.